با مهمترین خبر و گزارش‌های روز برنامه اطلاعاتی پیغام منظور شماست. السلام علیکم. رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده ضمن بازدید از جماعت دهاتی رودکی از رفت ساختمانی مرکزی سودا شناس گردید و از خواجگی‌های دهقانی بازدید نمود. ضمن بازدید از جماعت دهاتی رودکی رئیس شهر پنجکند خالقزاده عبدالخالق با فعالیت خواجگی دهقانی کاشانه شناس گردید. خواجگی دارای 52 سهامدار بوده، از حالت استفاده زمین اظهار نگرانی کرده شد. رئیس شهر به مسئولین سپارش داد که هر یک پارچه زمین باید مقصدناک استفاده کرده شود. همچنین به سردار ریاست کشاورزی شهر غالب گدایف و راهبر خواجگی جهت تشکیل کرسی بازآموزی برای دهقانان سپارش‌های مشخص داد شد. رئیس شهر در ادامه با جریان بنیاد قبور آبکشی که با زحمت خلق با توانایی 50 کوب در یک ساعت آب میرساند دیدن کرد. با مسئولین جهت تشخیص ترکیب آب دستورها داد. اطلاع دادند که از چقوری 60 متر با قبری 100 آب برآورده شده برای اهالی بستان و مرغیدر نگرانیده شده است. تا به حال با خرج 360,000 سامانی آب برآورده شده. مرحله دوم کشیدن آب در نقشه می باشد. در دایره آمادگی به جشن 35مین سالگرد استقلالیت دولت جمهوری تاجیکستان در دهه مرغیدر جماعت دهاتی رودکی 2 مرکز سودا و خدمت رسانی به استفاده داده می شود. رئیس شهر خالقزاده عبدالخالق ضمن بازدید از جماعت دهاتی رودکی با رفت کارهای آبادانی شناس شد. به رئیس شهر اطلاع دادند که در دهه مرغیدر بنای 2 آشیانه مرکز سودا در مساحت 420 متر مربع از جانب ساکن دهه سنگینوف اسکندر بنیاد می گردد. مرکز سودا تا آخر سال به استفاده داده شده فروش سر و لباس زنانه و مردانه به راه مانده می شود. رئیس شهر دستور داد که فروش محصولات محلی را بیشتر به راه مانند. گزارش صبرین اکرم و طلبشاه تاشف. در تالار خرد مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکند تحت رهبری معاون اول رئیس شهر محمد صادر سفرزاده نشست مطبوعاتی رهبران کارخانه و تشکیلات و مؤسسه های عالی دایر گردید. ادامه این موضوع در گزارش دیگری برنامه. ساحه طب در شهر پنجکند امروزها با 20 عدد ماشین یوری تعجیلی و کادرهای بلند اختصاص نیاز دارد. ضمن نشست مطبوعاتی سردختری بیمارخانه مرکزی شهر پنجکند عبدالله و رانو در این باره خبر داد. اینچنین اطلاع داده شد که برای نورسایی ماشین یوری تعجیلی همه ساله به شهر پنجکند 2 عدد ماشین یوری تعجیلی دسترس می گردد و این نورسایی از بین می رود. نشست مطبوعاتی نوبتی در تالار خرد مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر پنجکند تحت رهبری معاون اول رئیس شهر پنجکند محمد صادر سفرزاده و معاون رئیس شهر پروین نقیبی با اشتراک وسایط اخباری عامه و رهبران کارخانه و تشکیلات‌ها دایر گردید. مورد به قید است که در نشست نوبتی تاکید گردید که تا جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی در شهر پنجکند 1000 انشاءات مورد استفاده قرار می‌گیرند. همزمان وابسته به نامگذاری کالج و بیمارخانه مرکزی نیز سخن رفت. تاکید گردید که به سوالهای وسایط اخباری عامه سردار ریاست و کارخانه و تشکیلات به طور خطی پاسخ پیشنهاد سازند. در فرجام باشد سفرزاده محمد صادر برای اشتراک به حاضرین اظهار سپاس نموده قید نمود که باید همه کس دست به دستی هم داده و تا جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی تاجیکستان شهر پنجکند را آباد و زیبا و همه آن کمبودی های جای داشته را برطرف بسازیم و وابسته به این به مسئولین دستورهای مشخص داد. گزارشی مرتبه رحمان و طلبشاه تاشف. برنامه را ادامه می‌دهیم. از سال 18 ایولی سال روان قبول حجت‌های داوطلبان برای اشتراک در آزمون گیرندگان استیپندیای پرزیدنتی آغاز گردید. توجه نمایید به مصاحبه ما با مدیر بخش کار با جوانان و ورزش نزد مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکند افضلشاه دوست‌زاده. برای جوانان فعال که بیشتر با بهای خوب و اعلی در دانشگاه ها، در مؤسسه ها، در مکتب فعالیت می نمایند، کسب آموزی می نمایند، دانش می آموزند. با این نشانداد پیشوای معظم ملت و علاوه خصوص حکومت جمهوری تاجیکستان تصمیم گرفتند که
برای جدا نمودن گیرندگان استیپندی پرزیدنتی برای جوانان بالایقتمند عملی گردد و این اقدام هم خوشبختانه عملی گردید و حالا باشد همروزه در قلمرو جمهوری تاجیکستان برای خوانش سالهای 2022-2023 برای گیرندگان استیپندی پرزیدنتی جمهوری تاجیکستان آزمون ها اعلان گردید و حالا باشد مرحله قبول حجت ها به این آزمون از جانب داوطلبان همروزه در نزد بخش کار با جوانان های شهر و ناحیه ها دایر گردیده شده است. مسلم است که با این مقصد ما تصمیم گرفتیم بهر بلند برداشتن موقع نفوذ جوانان شهر و دهات پنجکین که اهالی شهر پنجکین زیاده از 300,000 را در بر میگیرد و اکثریت اهالی کشور را این جوانان در بر میگیرند. ما همروزه مسئولان بخش کار با جوانان و ورزش شهر پنجکین تصمیم گرفتیم که بهر عملی نمودن اقدام پیشوای معظم ملت این آزمون مذکور را در سطح بلند تشکیلی برگزار نماییم و از حساب جوانان بالایقتمند که طی 2 سال خوانش آنها باید که با بهای اعلا نظررس بها گرفته شده باشند و طریق صورتگذاریش با پیشنهاد راهبر مؤسسه ما حجت‌های داوطلبان ها را در این آزمون قبول می نماییم و باوری کامل دارم که این یک دستگیری خاصه از جانب پیشوای معظم ملت برای جوانان می باشد و محض همین آزمون می تواند که در مفکوره ایجادکاری جوان در مفکوره سیاسی نسل امروزه یک جهش علمی رو به وجود بیارد و حالا می‌بینیم که اکثریت جوانان که در مرحله سپاریدن حجت ها به نزد ما حاضر میشوند الکی یک شوق و رغبت زیاد نسبت علم آموزی و کسب آموزی دارند و همه جوان کوشش می نماید که همه روزه که در این آزمون اشتراک کند و گیرنده غالب مکافات پولی استیپندی پرزیدنتی گردد. طبق مقررات معین گردیده از روی 10 زیربند نامگوی حجت ها خوانندگان صنف های 9, 10, 11 و دانشجویان مؤسسه های میانه کسبی می توانند که در این آزمون اشتراک نموده سزاوار گیرنده استیپند پرزیدنتی گردند. در کاخ فرهنگ شهر پنجکند فوروم زنان صاحبکاری وادی زرافشان برگزار گردید. تفصیلات بیشتر در گزارش خبرنگاران ما. در دوره لایحه رشد فراگیر دهات در کاخ فرهنگ شهر پنجکند فوروم زنان صاحبکاری وادی زرافشان برگزار شد. معاون رئیس شهر پنجکند پروینه نقیبی با اشتراک شریکان لایحه از نمایشگاه هنرهای دستی به عنوان تاجیک دیدن نموده و هنرمندی و آماده نمودن غذاهای گوناگون را یکی از هدفهای لایحه معنیداد کردند. سپس در تالار خرد کاخ فرهنگ با اشتراک معاون رئیس شهر پنجکند پروینه نقیبی نمایندگان لایحه از شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت توسط مانیتورینگ با تطبیق لایحه شناخته شده اندیشه‌هایشان را بیان کردند. جمعیت امروزه ما فورم یعنی زنان صاحبکار وادی زرافشان میباشد و فکر میکنم که این موضوع بسیار موضوع مبرم حاضره میباشد از بس که چقدر که تحقیقات‌های بین‌المللی نشان میدهند صاحبکاری خرد و میانه اساساً همچون محرک اساسی رشد اقتصادی و وسیله اساسی تشکیل کردن جای کاری میباشد و در این سمت رول زنان بسیار مهم است و چقدر که ما در 20 افکاوز دیده از طرف زنان فعال زنان صاحبکار بسیار محصولات گوناگون استحصال می شود و وقتی که ما قطعشان صحبت میکرده و یا اینکه درباره محصولاتی که برای استحصال میکنند لیکن و یا درباره آینده گپ میزنند درباره نقشه ها گپ میزنند که چه نمون صاحبکاریش وسیع کردن چه مقدار یا نمود محصولاتشون زیاد کنند. باز میخواستم قید کنم که صاحبکاری خرد و میانه و اساساً صاحبکاری خرد و میانه که در آنجا زنان اشتراک میکنند برای پس کردن سطح کمبیزاتی در جامعه برای صلح و ثبات برای بهتر کردن شرایط زندگی و برای
صفت زندگی مردم همه طرفا سهمگذاری است و با اطلاع شما رسانم که در برابر این برنامه از ماه آگوست سال جاری شبکه روخان باید به رشد در ودی زرافشان و عملی نمودن برنامه فاز دوم برنامه رشد دهات اتحادیه اروپا آغاز میکنند و رویه پنجاکند هم شامل این برنامه است. لایحه‌ای که یکی از شریکان عملی کننده همین لایحه رشد فراگیری دهات در تاجیکستان میباشیم و اساساً برنامه‌ای که از طرف تشکیلات برنامه جانبداری انکشاف اجتماعی مناطق کوهستان پروژه فاند آقاخان عملی می شود. مقصد اساسی لایحه این بهتر کردن فعالیت یا ثمره‌ناک گردانیدن فعالیت کشاورزی گروه‌های مقصدی ما می باشد. در مجموع زیادتر از 113,000 صاحبکارا فعالیت خود را میبرند. از این شماره باشد زیادتر از 30%شان زنان میباشند. این به نهایت شماره کلان میباشد. اگر چند سال پیش این تحولاتی که بود شماره صاحبکارا هم نیز کم بود، هم شماره زنهای فعالیت زنهای صاحبکار نیز کم بود. یکی امروز سال از سال همین شماره هم صاحبکارا هم صاحبکارای زنها نیز بی‌پرسی می‌گوید افزایش داده است. این البته باعثی خرسندی می‌باشد. در این چاره‌بینی بین شریکان لایحه و صاحبکاران سوال و جواب صورت گرفت. نقطه اساسی این لایحه به رشد صاحبکاری در بین بانوان و هنرمندی و کارهای مفید فرا گرفتن آنها و بلند برداشتن سطح زندگی نگرانیده شده است. گزارش دلشاد حلیم و اسماعیل جان خالف. گروه کاری از جانب مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجاکند تشکیل شده. آنها از رفت کشت کارتوشکا و ذخیره مواد عضوقواری خواجگاه کشاورزی برای 2 سال آینده دیده نمودند. تفصیلات بیشتر در گزارش دیگری برنامه. چطور اطلاع داده بودیم رئیس شهر پنجاکند عبدالخالق خالقزاده با مقصد سری وقت گذراندن کشت تکراری و ترغیب و تشویق اهالی عاید به ذخیره 2 ساله مواد عضوقواری در حدودی جماعت‌های دهات در جلسه خیش گروهی کاری تشکیل نمودند. وابسته به اون از روی اصولی محله به محله خانه به خانه گشتن نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر پنجاکند به جماعت دهاتی چینور سفر برگردیده بودند و وابسته به دستور سفارش‌های اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، رئیس ولایت سوغد رجب‌بای احمدزاده و امر رئیس شهر پنجاکند عبدالخالق خالقزاده گروه کاری تحت رهبری شریپوف شاهرخ دیرکتوری مؤسسه دولتی رکلامه بیرونی آرایشی و چراغان‌کنی شهر پنجاکند به جماعت دهاتی چینور تشریف آورده دایر به مسئله گذرانیدن کشت تکراری زراعت‌ها، ذخیره 2 ساله مواد عضوقواری و استفاده آب و زمین با فعالان جماعت دهاتی چینور واخوری دایر نمود. ضمن ملاقات اهالی جماعت سخنرانی نموده تاکید نمودند که در زمین نزد حولیگی خود چند نمودی محصولات کشاورزی چون لوبیا دانگی ها، سیر پیاز، کدو، کارتوشکا، پیاز، بادرنگ، پامیدور و غیره پرورش نمودند. اینچنین از درختان میوه دهنده نیز امسال حاصلی خوب به دست آوردند. در فرجام واخوری باشد شاهرخ شریپوف تاکید نمود که چون امروزها روزهای به شمار باقی مانده است برای کشت تکراری باید هر ثانیه را غنیمت شماریده در هر یک قطعه زمین کشت تکراری را به راه مانیم تا در زمستان اذیت نکشیم. اینچنین برای دیدن ذخیره زمستان و کشت تکراری در زمین‌های نزد حولیگی گروه کاری به خانه بابایف جورابای و رحمانوف ابرار تشریف آورده از حاصل کشت آنها دیدن نمودند. کاشکه دیدی تا منه کلان میده کره جدا کره که باید تخمیه کلانش میفروشیم گندم میگیریم و جوا دیدی تا قریب 800 کیلو جو گرفتم آب بالا لالمه کی کار میکنه دیگر از صدق دل تخت دل کار میکنه دیگر نیتش پاک میشه دیگر البته همین نیتش میرسد حاصله میگیرد.
یادآور می‌شویم که اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان در ملاقاتی خویش با فعالان ولایت ختلان به همراه رهبران وزارات و اداره‌ها مقامات اجرایی و حکومتی دولتی ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها ضرور حسابیدند که با استفاده از تمام امکانات و ذخیره‌های موجوده جهت پورا تامین نمودن اجرای نقشه چاره‌بینی‌های قبول کرده حکومت مملکت اوید به پیشگیری کردن تاثیر خوف‌های احتمالی به اقتصاد ملی تدبیرهای تأخیر ناپذیر اندیشند، مخصوصا در سمت تامین نمودن فراوانی بازار استعمالی داخلی با محصولات نیاز اولیه، تشکیل کردن ذخیره کافی اینها، پیشگیری کردن بالاروی به اساس نرخ‌ها، به راه ماندن فعالیت منظم و استواری همه ساحه‌های اقتصادی ملی با مرام ادامه دادن نقشه‌های سازندگی و بنیادکاری، تأسیس جایهای نویکاری، جلب هرچه بیشتری سرمایه وطنی و خارجی، استفاده ثمرناک منبع‌های موجوده و سرچشمه‌های ایلاوگی رشد و دیگر تدبیرها، هر یک رهبر و شخص مسئول باید مسئولیت بلند و مناسبت جدی ظاهر نماید. وابسته به این در شهر و دهات پنجکین تلاش دارند تا این سخنان سروری دولت را سرمشق کار خویش قرار داده برای گذراندن زمستان و ذخیره نمودن محصولات غذایی تدبیرهای ضروری را راه اندازی سازند. گزارش مرتبه رحمان و طلبشاه توصیف. بورسریوز یکی از بیماری‌های خطرناک به حساب می‌رود که اساساً انسان از چروا سرایت می‌یابد. در این باره توجه نمایید به اندیشه طبیبی سرایت‌شناس نبی جان اکرموف. می‌خواستم وارد بیماری بروسلوز که سال‌های اخیر بسیارتر به قید گرفته می‌شود معلومات دهم. بروسلوز چه بیماری است؟ بیماری بروسلوز بیماری آنتروپوزوونوزی میگن، یعنی به این بیماری هم آدم و هم حیوانات گرفته می‌شوند. منبع اساسی سرایت در طبیعت این حیوان‌های بیمار به حساب می‌روند. کدام حیوان‌ها می‌توانند که آدم‌ها را سرایت کنند؟ اولین درجه حیوان‌های کلان شاخدار، حیوان‌های میده، بعداً خوک، سگ، اشتر، اسب می‌توانند که آدم را سرایت کنند. راه‌های اساسی سرایت‌یابی آدمان این استعمال کردن موادهای گوشتی، موادهای شیری حیوانات، هنگامی با حیوانات خانگی سر و کار کردن، یعنی استفاده نکردن لوازم‌های محافظتی سرایت می‌یابند. بسیارتر سال‌های اخیر کودکان سن مکتبی و تا مکتبی نیز گرفته شده ایستادند که بسیارتر این از حساب استعمال موادهای شیری و موادهای شیری که با پروسس ترمیکی دچار نمی‌شوند. یعنی قایماق مثلا شیر قایماق آن را نمی‌جوشانند، شیر را نجوشانده از بالای یعنی شیر قایماق را می‌گیرند و بعدا شیر را می‌جوشانند. هنگام استعمال کردن چنین مواد شیری بسیارتر کودکان هم به بیماری گرفتار شده ایستادند. از طرف دیگر گیریم این یکی از بیماری پروفسیونال هم به حساب می‌رود، یعنی آدمانی که بسیارتر با حیوانات سر و کار می‌کنند، اینا چوپانان، وترینرها، شخصانی که بسیارتر با گوشت آنها سر و کار می‌کنند، یعنی قصابان به این بیماری گرفتار شدنشان ممکن است. هنگام تقسیم کردن گوشت و دیگر کارکرد پوست یعنی به بیماری گرفتار شدنشان ممکن است. راه دیگری این پنشن این بیماری هنگام با هوا، یعنی هنگام کارکرد پشت و پوست بیماران به حیوانات، یعنی هنگام کارکرد همین برانگیزنده به هوا پهن میشوند، هنگام برای نفس در آمدن این برانگیزنده ها یعنی این بیماری سر زدنش ممکن است. عموما دوره اینکوباسیونی بیماری یعنی دوره‌ای که از ارگانیسم آدم وارد می شود و تا پیدا شدن علامت‌های بیماری از 8-10 روز تا یک چند ماه را در بر می‌گیرد. بیماری دو مرحله را در بر می‌گیرد. دو نمود بیماری با قید گرفته می شود.
намуди буғумӣ ва намуди септикӣ мегӯянд ба қад гирифта мешавад. ин беморӣ бруселлез барангезандаи асосии бемории бруселло мебошад, яъне бактерия мебошад. ҳангоми ба организм ворид шудан бо чӣ гуфтем бо маводҳои ширӣ ва гӯшти бо даҳон ба узвҳои ҳозима дохил шуда баъдан ба хун ҷабида мешаванд ва аз хун ба буғумҳо ва таркиби хуни инсон афзоиш мекунанд. ҳангоми дар буғумҳо бисёртар буғумҳои калон, буғумҳои зону, буғумҳои кост, буғумҳои бозуҳо, китфо афзоиш кардани барангезанда намуди буғуми беморӣ ба вуҷуд меояд, яъне варами буғум, ҳангоми ҳаракат дарднокӣ, сурх гардани пӯст дар бораи буғум ва ҳангоми ҳаракат зиёд шудани дардҳо ва мушкилии ҳаракат. дар баъзе ҳолатҳо беморон тамоман ҳаракат кардан наметавонанд, яъне ба беморхона бо воситаи занбарча оварда мешаванд, яъне ҳаракат дар ин буғумҳо меояд мушкил ва дарднок мебошад. чӣ гуфтем намуди дигари беморӣ намуди септикӣ. ҳангоми ин намуди беморӣ одатан дарди буғумҳо ба қад гирифта намешавад. аломати асосии беморӣ ин баландшави ҳарорат мебошад. ҳарорати бадан то 39-40, сустӣ, лоғарӣ, бемадорӣ, танҳо дарди мушакҳо ба қад гирифта мешавад. баробари ин ҳангоми муоинаи бемор серарақ, арақи баданаш бӯи махсус медиҳад, беморон аз иштӣ мемонанд, камқувватӣ бисёр сар мезанад, сустӣ, лоғарӣ, бемадорӣ бисёртар ба қад гирифта мешавад. одатан беморие ки бисёртар ба мо муроҷиат мекунанд ҳангоми намуди буғумӣ, ҳангоми намуди септикӣ, одатан дар хона тавбатҳои гуногун, антибиотико, дорои дарди буғумро камкунанда, умуман доруҳое ки ҳарората паст мекунад истеъмол мекунанд ва ҳангоми бартараф нашудани чунин аломатҳо, мӯътадил нагардани ҳарорати бадан, бартараф нагардани дарди буғумҳо, баъд ба беморхона муроҷиат мекунанд. тавбати ин беморӣ пешбинӣ карда шудааст. аввалин дараҷа барои тавбати ин беморӣ антибиотикҳое ки махсус ба бруселло таъсир мерасонанд ҳамин гурӯҳро таъин карда мешавад ва баъдан дигар тавбатҳо, яъне тавбатҳои дезинтоксикасионӣ мегӯем, яъне истифода кардани малҳо барои чаккундан, яъне тоза кардани хун, баъдан барои бартараф кардани дарди буғум мушакҳо, баъдан тавбатҳои физиотерапевтикӣ. ин тавбатҳои антибиотика ҳам мисол як фосилаи муддати муайяни худро дорад. мисол аз рӯи протоколҳои тавбатӣ, аз рӯи синни сол, аз рӯи вазни кӯдак таъин мекунанд стрептомитсин. ин антибиотик дар муддати 14 рӯз баробари ин доксоциклин антибиотик аст барои истеъмол ба намуди ҳаб, ба намуди таблетка, ин 42 рӯз истеъмол мекунанд вобаста аз синни сол ва вазни кӯдак. баробари тавбатҳо дарди буғумҳо бартараф мешаванд, ҳаракат дар буғумҳо барқарор мешавад, ҳарорати бадан мӯътадил мегардад, арақи бадан, камқувватӣ, пастии иштиҳо ҳама бартараф мегарданд. баробари мӯътадил гаштани аломатҳо бемор аз беморхона ҷобурда мешавад, лекин дар зери назорати диспансерӣ дар муддати 1 то 3 сол бемор қарор мегирад, яъне дар маркази саломатӣ дар назди доктори истироҳатшунос дар зери тавбати назорати диспансерӣ меистад. яъне ҳар 3 моҳ бемор ба доктори истироҳатшунос муроҷиат мекунад, доктор аломатҳои беморро меомӯзад, ҳангоми лозимӣ тавбатҳои даркорӣ илова мекунад. баробари ин барои бемор тавбатҳои санитарӣ курортӣ тавсия дода мешавад, яъне метавонад ки тавбатҳои физиотерапевтӣ барои боқӣ намондани аломатҳои боқимондаи беморӣ, яъне боқӣ намондани дарди буғум мушакҳо тавбатҳои физиотерапевтӣ таъин карда мешавад. барои ҳамин аз ҳамҷорони азиз эҳтиромона хоҳиш менамоем ки ҳангоми пайдо шудани аломатҳои зерин, дарди буғумҳо, дарди мушакҳо, бисёртар ҳангоми номуайян пайдо шудани ҳарорати бадан ёки дар муддати кӯтоҳ бо тавбатҳои антибиотикҳо ва дигар доровориҳо бартараф нагаштани дарди буғум мушакҳо ҳатман ба доктори истироҳатшунос муроҷиат намоянд, чунки барои муайян кардани беморӣ махсус таҳлилҳои лаборатория аст гирифта мешавад ки дар он ҷо нишон дода мешавад бемории бруселлез ҷой дорад ёки ҷой надорад. бинобар ин
حتما در این حالت ها مراجعت نماید. انا در حالت دیر مراجعت کردن از 3 ماه زیاد یعنی بیماری به نمود مزمن مبدل میگردد. در این حالت تابعیت بیماری کمتر دشوارتر میگردد. با نوبسته ما که بیمار سالم میشود علامت ها برطرف میگردند بیماری بعد از یک چند فرصت میتواند که اثر نه سر زنه یعنی به نمود مزمن بیماری مرحله‌ای خروج کننده مبادله میگردد که این با پورا توبه نمیشود. هر سال باید که یک مرتبه دو مرتبه توبه این بیمار را گرفتن لازم است. بینندگان عزیز در همینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما سلامتی و سربلندی را خواهانیم. خیر.